اولیش about بوده. about در واقع شما میاید و اینا رو وقتی شما حالا میاید انشالله یاد میگیرید اینا رو میاید جمعشون میکنید اینجوری که خودتون هم شلوغ نشه براتون. یه دقیقا زیرش و به این شکل برمیگردی میگی مثلا make about و کنترل سی کنترل وی ایشون هم میکنید n make about و یا میگم یه سکشن یه کلاس دارم به نام about و برمیگردم میگم که توش یه img داشتم اگه اشتباه نکنم، حالا یه عکسی ایمیجز همیشون یه دونم گفتم یه چند تا حالا مثلا h5 بذار مثلا بنویس ایمیل یه دو نقطه بذار جلوش یه t@t.com بذار کنترل سی کنترل وی بذار مثلا فون بنویس و حالا مثلا بیا بنویس 312 چیزی یه کنترل سی کنترل وی یعنی چند تا این مدلی بنویسش. میام اینجا میام یه کلاس کانتینر که یه کلاسی داره به نام about بیا ویدست بشه 100% و هیتت بشه مثلا 200 پیکسل همین. حالا فرزندهایی که داری کپی میکنی اینا همشون فرزندهای در واقع about حساب میشه. یه img داری اول ویدستش رو میام میکنی مثلا 100 پیکسل و هیتش رو هم میکنی 100 پیکسل. این هم همه چی رو میکشی وسط تکست الاین سنتر. این همه کنترل سی کنترل وی میزنیم این میشه h5 هیچ کارش نمیکنه الا کالرش رو مثلا یه رنگی میذاری به این شکل. خب میام اینجا یه F5 میزنم میام خروجی کارم رو میبینم یه همچین چیزی. حالا من دیگه نخواستم رو استایلش بیشتر از کار همچین چیزی رو میخواستیم ما درست بکنیم. اصل CSSش بود که شما با چایلد و پرنت بیشتر آشنا بشید. یه مقدارم بک‌گراند که گفته بودیم باشون کار میکنیم. سوال در مورد این